سلام د کابل کینګ یوټیوب چینل لیدونکو ته هیله لرم چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ. بیا هم زه او نن دوه راسره واړه او کوچني ګلالي ماشومان راسره دي چې د دوی څخه پوښتنه کوم چې دوی دلته څه کوي. مجدد تقدیم تمام بیننده های یوتیوب چنل کابل کینگ. باز هم خوش آمدید. در کنار ما یک طفلک نازنین است که از این چند سوال میپرسم و اسمش هم میپرسم. سلام، اسمت؟ سلام، اسمم سبحان الله. خب سبحان الله عزیز، ایره برام بگو که امروز همراه کی اینجا به چکر آمدی؟ امروز که همراه مامم. همراه مامت. خب ایره بگو که اینجا آمدی چکر زدی، لذت بردی؟ بله. خب ایره برام بگو که مکتب میخوانی؟ بله. صنف چند هستی؟ 3. ماشاءالله. چندم نمره هستی؟ 4. عموما طفلا شوخ می باشن، خودت هم شوخ هستی؟ نه. نیستی؟ خب
حال خو مکتبم رخصت است، کلگی در خانه هستن. ایره بگو که در قرنطینه چی کردی؟ درس خواندی نخواندی؟ بله درس خواندم که مامم دکان میرفتم پس می آمدم. خب مشغول درس خواندن هم بودی دیگه؟ آه. خب بسیار خوب. ایره برام بگو که در خانه کی زیاد تشویقت میکنه به درس ها؟ مادر، پدر و برادرم. خب عموما هر کس که مکتب میخونه میخواد تحصیل کنه، میخواد آینده یک شخصیت بسیار عالی ازش جوش شود. خودت میخواد چی کنی یک شخصیت باشی در آینده؟ دکتر. خب دکتر بسیار خوب. وقتی که دکتر شدی میخوایی که چی نوع خدمتی بکنی؟ که مریض می آمد تداویش کنم و که مردم خیانت نکنم اینی کار کنم. خب چی پیامت است به کسایی که درس میخوانند مثل خودت واری متعلم هستند و آرزوها و امیدهای زیاد به آینده دارن و میخواین آینده خود بسازن، با اونا چی پیام داری؟ و او کسایی که مشغول ساتیری هستند، درس نمیخوانند و زیاد وقت خود صرف به ساتیری میکنن، خودت با اونا چی پیام داری؟ یک پیام خیلی کوتاه میتونی به او عزیزانی که بیننده یوتیوب چنل کابل کینگ هستن داشته باشی. ما کسی که درس میخوانه ما باید مستی نکنه. این قرنطینه است، باید درس بخوانه که بعد از این یک دانده یک چیز شوه، مثلا دکتر یا انجینر یک چیز از جور شوه. خب آرزوی بزرگ چیز عزیزم؟ آرزوی بزرگم ای است که ما یک قاری جور شوم. بسیار خوب. خب این پسر